سلام و درود به کاربری خوب حساب تیوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت 14 و در این بخش از فصل خودمون هستیم. موضوع این جلسه ما پرسش و پاسخ حسابداری انباره. من تو این جلسه یه سری پرسش های پرتکراری که ممکنه سوال شما هم باشه بعد از دیدن این فصل رو جمع‌آوری کردم و بهشون پاسخ دادم. البته که خب من پرسش هایی که جمع‌آوری کردم میتونه کامل نباشه، میتونه جزء سوالای شما نباشه، ولی در کل اگه در رابطه با حسابداری انبار سوال دیگه ای تو ذهنتون هست، اگر از یوتیوب دارید ویدیو رو میبینید داخل کامنت های یوتیوب برام بنویسید. اگه داخل وبسایت میبینید داخل کامنت های وبسایت بنویسید، بهش پاسخ خواهیم داد به شرط اینکه مرتبط با حسابداری انبار باشه. خب سوال اول که تهیه شده برای شما اینه که شاید خب شما تو این فصل با روش‌های ارزیابی کالا مثل لایفو، فایفو، میانگین موزون و شناسایی ویژه آشنا شدین. یه سوالی که ممکنه تو ذهنتون باشه اینه که آیا انتخاب این روش‌های ارزشیابی زمانی که ما به عنوان حسابدار میریم جایی مشغول به کار میشیم با ماه، اصلا ما باید اینو تشخیص بدیم و انتخاب کنیم و پیاده سازی کنیم؟ ببینید بچه‌ها، تو 90% اوقات خیر. اگه به عنوان حسابدار برین معمولا میتونم بگم 100% اوقات خیر، چون اون شرکت قبلا نرم افزار حسابداری خودش رو خریده و معمولا نرم افزارهای حسابداری روش خودشونو دارن و خیلی سخت میشه نرم افزاری رو پیدا کرد که مثلا 2 تا روش داشته باشه، 3 تا روش داشته باشه. معمولا روش خودشونو دارن و اکثر نرم افزارها هم همین میانگین موزونن و شما تو اکثر مواقع کاری از دستتون بر نمیاد بخواید این روش رو عوض بکنید. این شرکت قبل از اینکه اصلا شما بخواید بپیوندید به تیم اون شرکت، نرم افزارش خودش رو خریده، با شرکت نرم افزاری صحبت کرده، بررسیش رو انجام داده، در نهایت رسیده به این که مثلا نرم افزار فلان رو بخره که روش ارزیابی میانگین موزون داره یا روش فایفو داره. و تو خیلی اوقات نه. ولی اگه در رده مدیر مالی بخواید جایی مشغول به کار بشین، مدیران مالی معمولا وقتی میرن یه شرکت، خب اول از همه یه حسابرسی میکنن اون شرکت رو، ببینن که اون رویه و استانداردهای حسابداری داره به درستی پیاده سازی میشه و اجرا میشه یا نه، یا این نرم افزاری که این شرکت داره نرم افزار مناسبی با توجه به نوع فعالیت اون شرکت هست یا نه. مدیر مالی خب تشخیص میده که نه، این نرم افزار به درد نمیخوره، پیشنهاد خرید این نرم افزار جدید رو میده، باز خودش میره با اون شرکت صحبت میکنه، از نظر حالا انبار از بخشای دیگه مختلف نرم افزار رو میبینه. یکی از بخشایی که میتونه یعنی باید چک بکنه همین بخش روش‌های ارزیابی کالاه که ببینه مناسب شرکت هست یا نه. برای شمایی که دارید دوره مقدماتی رو میبینید و مخاطب این دوره هستید، فکر نمی کنم تو موقعیتی بخواید قرار بگیرید که بخواید انتخاب کنید، ولی خواستید هم انتخاب کنید باز از شرکت‌های نرم افزاری هم کمک بخواید. سوال دوم، آیا انتخاب روش‌های نگهداری موجودی کالا با ما؟ دقیقاً پاسخی که تو سوال قبلی دادم و اینجا هم باید تکرار بکنم براتون بچه‌ها. یکی این که با شما احتمالاً تو اکثر اوقات نیست، دوم این که نرم افزار حسابداری که دارید خودش روش خودشو داره. الان هم دیگه 90% نرم افزارها دائمی ان، روش ادواری رو نداریم تو نرم افزارها و کلا روش دائمی تو همه مدل ها هم جوابگو هست و بهتره. یعنی اگه شما نرم افزار داشته باشین روش دائمی بگیرید حتما، مثلا نیازی نیست تو دوره‌ای قرار بگیرید. روش دائمی ایده بهتریه زمانی که شما نرم افزار دارید و نرم افزارتون هم به درستی داره این روش رو پیاده سازی میکنه. سوال سوم، مزایای داشتن سیستم انبارداری چیست؟ ببین بچه‌ها، حالا فعلا شاید خیلی هاتون با نرم افزارهای حسابداری کار نکرده باشین و من هم هی دارم واژه نرم افزار حسابداری رو تکرار میکنم و براتون یه ذره گنگ باشه که اوکی خب نرم افزار حسابداری چیه، به چه دردی میخوره، چه امکاناتی داره. یکی از امکاناتش همینه که الان با هم تو ویدیو قبلی دیدیم. من نرم افزار سپیدا رو باز کردم، روش سندهای حسابداری رو زدم. ولی بچه‌ها نرم افزار حسابداری به همین بخش خلاصه نمیشه. نرم افزارهای حسابداری یه سیستمی دارن به اسم سیستم انبار. اونجا ما میریم کالاهامون رو تعریف میکنیم، انبارامون رو تعریف میکنیم، ورود و خروجاش رو ثبت میکنیم، به ما گزارش‌های گردش کالا میدن، کاردکس میدن، کلی گزارش‌های متنوع و جالب و منعطف میدن. فیلتر میتونیم بکنیم، کالاهای مثلا پرفروشمون رو گزارش بگیریم، کالاهای تو خط تولیدمون رو خیلی، یعنی اصلا چیزی نیست. من با تا صبحم میتونم مدل‌های مختلف گزارشگیری رو براتون مثال بزنم. ولی کلا مزایای داشتن سیستم انبار اینه که داشتن یک
سیستمی که بتونیم ازش گزارش‌های خیلی خوبی بگیریم و یا کنترل‌های خیلی خوبی داشته باشیم، ثبت‌های خیلی خوبی بزنیم و در نهایت یک پارچگی این سیستم با سیستم حسابداری هم میتونه جزو مزایاش باشه. دیگه ما خیلی چیزا رو نمیخواد دستی حساب کنیم، محاسبات انبار رو دستی بزنیم، خود سیستم انبار برای ما اکثر کارا رو انجام میده. باز میگم این مزایای داشتن سیستم انبارداری لازمش اینه که شما با نرم افزارهای حسابداری آشنا باشین و نه فقط در سطح اینکه بازش کنید ببینید، در سطح اینکه بخواین واقعا ازش استفاده کنید و اون فواید و مواردی که داره رو لمس بتونید بکنید. یعنی حسابداری سنتی رو تا یه جای انجام داده باشین، بعد بیاین نرم افزاریش بکنید، اون موقع دقیقاً متوجه میشید که نرم افزارا دقیقاً نقششون چیه و چه مزایایی دارن. سوال بعدی: واحد حسابداری انبار در کدام دسته از سازمان‌ها وجود دارد؟ خب بچه هر شرکتی که انبار داشته باشه حسابداری انبار هم خواهد داشت. شرکت‌های بازرگانی، تولیدی، پیمانکاری بعضن و اینا همشون میتونن حسابداری انبار داشته باشن چون واحد انبار دارن. و اگه شرکت دیگه هم که نوع فعالیتش اینا نبود بازم انبار داشت، باید حسابداری انبار هم داشته باشه. البته که واحد حسابداری انبار ممکنه توی شرکتی جدا نباشه، همون واحد حسابداری خود انبار رو هم پوشش بده. سوال بعدی: آیا حسابداری بخش انبار بازار کار مناسبی داره؟ بچه‌ها ببینید، من خودم به شخصه تا الان خیلی ندیدم شرکتی که بخواد برای واحد انبارش حسابداری جداگانه داشته باشه، مگه شرکت‌های خیلی بزرگ که کلا گردش کالای زیادی دارن و برای بخش حسابداریشون خب واحدهای مختلفی دارن. ولی در کل شما از این زاویه بهش نگاه کنید که اگه به عنوان حسابدار بخواید جایی مشغول بشید، واحد انبار تو اکثر شرکت‌ها وجود داره، چون اکثر شرکت‌های ما بازرگانی ان، تولیدی ان، پیمانکاری ان و اصلا حسابداری انبار جزو مواردی که شما باید بهش به صورت کامل مسلط باشید. پس اینکه آیا بازار کار مناسبی داره، اگه داره من مطالعهش بکنم یادش بگیرم، به این چیزا فکر نکنید. انبار چیزیه که باید کامل بهش تسلط داشته باشین. بازار کار مناسبی هم داره اگر شما بهش تسلط داشته باشید و به عنوان یه حسابدار انبار یا حسابدار بازرگانی جایی مشغول بشید. سوال بعدی، سوال ششم: برای یادگیری بیشتر حسابداری انبار و ارتباط آن با سایر بخش حسابداری چه آموزشی مطالعه کنم؟ خب بچه‌ها ببینید، داخل گوگل میتونید سرچ کنین، کلی منابع آموزشی هست. علاوه بر این ما هم 2 تا دوره آموزش پیشرفته داریم، یکی آموزش حسابداری بازرگانی، یه دونه آموزش حسابداری تولیدی. خب توی شرکت‌های بازرگانی و تولیدی ما واحد انبار داریم، پس داخل این دوره‌های آموزشی هم کلی مثال، کلی پروژه از واحد انبار خواهیم داشت و شما با رویدادهای مختلف آشنا خواهید شد. خوبی دوره‌های پیشرفته اینه که حالا من دارم طراحیش میکنم تو این لحظه که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم، تاریخ 25 دی 1402 دوره‌های پیشرفته دارن طراحی آماده میشن، ولی خوبی دوره‌های پیشرفته اینه که به صورت داستانیه. یعنی من صرفا نیومدم یه سری رویدادهای ناپیوسته و نامربوط رو براتون طراحی کنم. مثلا تو دوره بازرگانی ما یه شرکت خواهیم داشت، این شرکت تأسیس میشه، سهامداراش معرفی میشه، کالاهاش معرفی میشه، انباراش معرفی میشه، همه چیش قشنگ معرفی میشه و اون شرکت رو شما یه ساختار کلی ازش میبینید. بعد شروع میکنیم به رویدادهای اول دوره، طی دوره، پایان دوره، دوباره سال جدید، این شکلی میایم ثبت میکنیم و انقدر هم تنوع رویدادها تو این دوره‌های پیشرفته زیاده که خودش قشنگ یه تمرین کاملیه برای شما که یه دوره کامل از یه شرکت رو پیش برید. سوال هفتم: آیا امکان دارد یک شخص همزمان هم حسابدار سایر بخش‌ها باشد هم حسابدار انبار؟ بله، خب تو اکثر شرکت‌های داخل ایران، ببینید ما اکثر شرکتامون تو ایران شرکت‌های کوچیک و متوسطن. شرکت‌های بزرگ خیلی تعداد زیادی وجود نداره ازشون داخل کشور ایران. برای همین خب شرکت‌های کوچیک و متوسط اون مدلی نیستن که برای هر بخششون کلی حسابدار داشته باشن. نه، ممکنه یه نفر، 2 نفر حسابدار کلاً تو شرکت باشه که کل فرآیندهای مالی اون شرکت هم هندل میشه. بچه این میتونه برای حسابدار خبر خوبی هم باشه، چون شما اگه بخواید فقط برید یه جای استخدام بشید و حسابداری انبار رو کار بکنین، به مرور فقط توی بخش انبار خبره میشین
و بخش انبارتون خیلی قوی میشه. ولی وقتی حسابداری یه شرکت کوچیک‌تر بشید و تمام وظایف و امور به عهده شما باشه، شما هم فروش کار میکنید، هم خزانه کار میکنید، ممکنه تولید هم کار کنید، انبارم کار کنید، حقوق دستمزد هم کار کنید، دارایی هم کار کنید. و خب وقتی با تمام بخش کار کنید، با چالش‌های تمام بخش آشنا بشین، طبیعتاً اون مهارت شما تو تمام بخش افزایش پیدا میکنه و تک بعدی نمیشید. این خیلی نکته مهمیه. سوال بعدی: آیا مسئولیت نگهداری و حفاظت از کالاها در انبار به عهده حسابدار انباره؟ خیر. ببینید، ما اگه در شرکتمون یه مکان فیزیکی به اسم انبار داشته باشیم و خب اون مکان فیزیکی قاعدتا یه نفر رو برای حفاظت و نگهداری و کلا مواردی که داخلش اتفاق میفته نیاز داره، ممکنه شما به عنوان حسابدار انباردار هم باشید. ببینید، حسابدار انبار با شغل انباردار دو تا بخش جداه. انباردار کسیه که مسئولیت نگهداری کالاها رو داره. حسابدار انبار کسیه که من تو جلسات اول این فصلم گفتم، کسی که وظیفش مدیریت رویدادهایی که داخل انبار اتفاق میفته و اونا رو بخواد شناسایی بکنه، ثبت بکنه تو سیستم حسابداری. حالا یه جا در یه شرایطی ممکنه شما همزمان هم حسابدار انبار باشید هم انباردار و اونجا خب باید از انبار هم محافظت بکنید. ولی خیلی من تا حالا ندیدم همچین چیزی که حسابدار انبارداری هم انجام بده. ولی میخوام بگم نشدنی نیست، این بستگی واقعا به شرایط اون شرکته داره که به چه شکله. ولی من تا حالا ندیدم، صرفا یه فرض محالیه که ما فرض میگیریم وجود داره و خب اگه وجود داشته باشه، شما به عنوان انباردار هم باشید، وظیفتون نگهداری از کالاها هم خواهد بود. سوال نهم: چه زمانی انبارگردانی میکنیم؟ بچه‌ها خب انبارگردانی با فرآیندش من سعی کردم به صورت گفتمانی آشناتون کنم، ولی از نظر عملی مثالی براش نداشتیم. تو دوره پیشرفته مثالش رو خواهیم داشت، ولی تو دوره رایگان متاسفانه نداریمش. ولی چه زمانی انبارگردانی میکنیم؟ بچه‌ها انبارگردانی یه فرآیندیه که شرکت‌ها برای شمارش فیزیکی کالاهاشون انجام میدن، زمان خاصی هم نداره. یه بار آخر سال انجام میدن، ولی به جز اون میتونن هر موقعی که تو سال دلشون خواست انبارگردانی انجام بدن و کالاهاشون رو بشمرن. میتونه دلایل مختلفی هم داشته باشه این که انبارگردانی چرا دارن انجام میدن و به خودشون هم ارتباط داره، ولی زمان خاصی نداره. سوال دهم: چه زمانی قیمت‌گذاری کالاها را با یکی از روش‌های لایفو و فایفو میانگین موضوع و شناسایی ویژه انجام میدیم؟ بچه‌ها خب قیمت‌گذاری یادتون باشه چرا انجام میدادیم؟ زمانی که ما نیاز به محاسبات سودمون داشته باشیم. خب ما اسناد خروجی از انبارمون، اون بهای تمام شدهمون، قراری که یه قیمتی داشته باشه. یادتون باشه زمانی که می‌خواستیم کالا بفروشیم، یه سند 4 آرتیکله میزنیم: فروش بستانکار، حساب دریافتنی بدهکار، موجودی کالا بستانکار، بهای تمام شده کالای فروش رفته بدهکار. و اون موجودی کالای بستانکاری و بهای تمام شده که بدهکار شده یه ریالی میگیره. اون ریاله با این روش ها حساب میشه و اگه بخوایم محاسبات سودی انجام بدیم، باید خب قیمت گذاری رو با یکی این روش هایی که انتخاب کردیم انجام بدیم. هرچند که روش لایفو ممنوعه. این که میگم یکی از این روش ها، ما داریم خیلی کلی تر میبینیم، نه محدود به کشور ایران، ولی لایفو رو ممنوع در نظر بگیرید. سوال بعدی، سوال 11: آیا میتوان روش نگهداری موجود کالا رو تغییر داد؟ بله، میتونیم تغییر بدیم. ما روش ادواری یا دائمی شرکت ها رو اگه رفتی یه شرکت دیدین ادواریه، میتونیم تغییر بدیم بچه‌ها، ولی در آخر سال حسابا رو میبندیم. سال جدید که باز میکنیم به روش، مثلا اگه ادواریه، به روش دائمی بازش میکنیم. میشه این کارو کرد و مشکلی نداره، ولی وسط سال نمیتونیم. پایان دوره مالی میتونیم این کارو انجام بدیم. سوال 12: آیا میتوان روش‌های قیمت‌گذاری کالا در انبارم تغییر داد؟ بچه‌ها بله، اینم میشه، ولی باز آخر دوره مالی. ما وسط دوره نمیتونیم روش قیمت‌گذاریمون، منظور از روش قیمت‌گذاری همون لایفو و فایفو و میانگین موزون و شناسایی ویژه است، وسط دوره نمیشه. ولی پایان دوره میتونید یا فایفو داشته باشید یا میانگین موزون یا شناسایی ویژه، در صورتی که شرایط رو سنجیدید و میدونید کدوم روش براتون بهینه‌تر و بهتره. بچه‌ها 12 تا سوال براتون آماده کرده بودم. امیدوارم سوالای شما جزو این سوالا بوده باشه و به پاسخ خودتون رسیده باشین. ولی اگه سوال شما جزو این موارد نبود، حتما برام زیر کامنت های یوتیوب یا وبسایت بنویسین. حتما به سوالتون در رابطه با بخش انبار پاسخ خواهیم داد.
خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودین. یادتون نره ما رو میتونید تو کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. اولین جایی که ویدیوها به نمایش در میاد کانال یوتیوب. داخل وبسایت هم در نهایت میتونید ببینید، ولی یوتیوب کلا یه قابلیتی داره که شما میتونید در زمانی که ما داریم ویدیو جدید میذاریم نوتیفیکیشن ویدیو دریافت کنید و یه جور اطلاع رسانی براتون برای دوستانی که علاقه دارن حساب تیوب رو دنبال کنن. اینستاگرام و گروه تلگرام هم خواهیم داشت. خب ما در قسمت قبلی تجزیه و تحلیل انبار رو داشتیم. این قسمت هم به سوالات پرتکرار در واقع سوالات پرتکرار رو اومدیم بررسی کردیم. در قسمت بعدی قراره که اولین تمرین عملی طراحی شده انبار رو هم حل بکنیم. مثل فصل گذشته که برای خزانه یه سری تمرینا داشتیم، توی قسمت انبار هم 2 تا تمرین خواهیم داشت و این 2 تا رو قراره که به صورت ثبت سند حسابداری انجام بدیم، به علاوه حالا شاید محاسباتی هم انجام دادیم. احتمالاً تو تمرین دوم ما یه سری محاسبات اکسلی هم خواهیم داشت. تا ویدیو بعدی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدایا رو نگهدارتون.